خدم اول کسی نیست این بخش کماند اسپیشال اسنپ پوینت است نیست کی برتون نیست میتونه که می اگر ساختمانی نیست با 2 کنه با 5 کنه با 40% ش برتون نشان بده یا مثلا هر یک کنیم میلی برتون نشان بده یا کنیمتری و یا میتونه نیست که مثلا اینو میخواین که با 5 تقسیمش کنین بالای زی کلیک میکنین بالای آبجکت کلیک میکنین میره برتون 5 کرد اینجا شما کماند دارین به نام along entire element و between intersection اگر along گرفتین جیسے between در نداداش تقاطع جیسے میره براتون تقسیمات میکنم و اگر این جیسے شما انتخاب کنین و بس بگین جیسے که between intersection point تقسیمات امی عنصر ساختمانی تا جایی که تقاطع داره تا بگی براتون و اگر شما بخواین که این مشخصات تغییر بدین شما میتونین که set special snap point بین این فرض مثال باز بگین که با 2 یا با 3 ایره باز بگین با 20% ش براتون نشان بده و ایره بگین که بعد از هر 1000 میلی برام ایره نشان بده با وجود که اومد که مشخصات رو براتون نشان بده دیگه کاماند داریم که به نام شو های تراکر جست شو های تراکر جست وظیفه‌اش چی است با وجود که اینجا شما داخل کاماند میشین جست اینجا اگر اینی آف باشه جست شما مشخصات خود اینپوتی که شما میکنین با سافت جست شما نمیدونید یعنی مثلا چقدر طولش مثلا انتخاب میگی یا مثلا چقدر زاویه‌اش باشه این شما دیدن نمیتونین صرف گرافیکلی از روی شکل شما میتونین که مثلا نقطه کلیک میکنین این رو براتون نشان میده اما اگر شما اینجا بیاین برش بگین که شو های تراکر و بعدا داخل کماند برین براتون یک باکس نشان میده که در باکس اینجا براتون هم دیستنس نشان میده و هم انگل نشان میده که شما میتونین که مشخصا هم برش دیستنس برتی توسط اروکیز داخل کمان میشین جسد اینجا فرض سال برش میگه که مثلا 1320 یعنی 1 متر 32 سانتی سیز جسد توسط اروکیز پایین می مثلا تحت زاویه 45 درجه این طور میتونیم براتون نمونه با اون مشخصات براتون انسرت کنید و اگر در شو های تراکر آف باشه میره براتون نشان نمیده و اگر یان باشه این جسد اینجا براتون دو مشخصات دیگه داره جسد و اگر شما بخواید که مثلا دیستنس و انگل براتون نشان نده کوردینات براتون نشان بده x و y براتون نشان بده شما باید میتونید جسد که prefer x y coordinates and tracker با مجرد که اینجا بالای کلیک اینجا اینجا بیایی بر گویی که prefer x y coordinate and tracker اینجا کمان جسد آله distance و انگل از بین میره شما با اساس کوردینات برش انتخاب میکنید که نقطه اولی رو انتخاب شده نقطه دومی رو شما میتونید که کوردیناتش انتخاب کنید و اگر شما مثلا همین کار شما میخواین که در خود آبجکتتان دسته بودی کنید شما باید میتونید ضرورت و الیویشن هم داره که به خاطر الیویشن شما میتونید که دیگه قسمت بیایم و برگوین که شوزی انتراکر شوزی انتراکر بگیرید باز انتراکر براتون میرسه کوردینات زایت هم براتون نشان میده دایی حالا که ما نداره میرسه چون تو دی کار کردن میریم تیردی برامون صفر نشان میده و اگر در تیردی کار میرسه باز الیویشن هم باز نظر به گراوند لول براتون نشان میده کمان دیگه کسی نیست اینجا elevation value origin کسی نیست اینه براتون چی میکنه که اگر شما یک پروژه را خود طبقه بندی داره مثلا منزل اول منزل دو منزل سه اگر شما بخواید که امی خود زایت امی زایت تراکر یا elevation ارتفاع نظر به کدام لول براتون انتخاب کنه شما میتونید که اینجا انتخاب کنید از قسمت اینجا دو آبجکت داره که پروژکت 0 است و دیگه کرنت استوریس فرض مثلا شما میخواید که زایت از گراوند لول براتون نشان بده شما چی رو انتخاب میکنید پروژکت 0 رو نشان بده اگر شما بخواید که در کدام منزلی که قرار دارین از اون الیویشن براتون انتخاب کنین شما باز چی انتخاب میکنین کرنت استوری و اگر شما بخواید که فرض مثال چی کنین جسد مثلا در طبقه کسی یک الیویشن خودتان برش ریفرنس لاین برش بدین یا خط ارتباطی برش بدین که مثلا از این طریقه برام الیویشن نشان بده یا مشخص بشه با شما میتونید یا فرست ریفرنس لاین بگیرین لول بگیرین و دیگه یا سکند ریفرنس لول بگیرین یعنی شما میتونید که دو خط برش انتخاب کنید داینما و دیگه کسی اینجا شما اینجا اکسپاند تراکر کسی اینجا و دیگه که داریم اینجا ما آی پارامتر اگر یا اینجا اگر چیک باشه کسی براتون صرف سمبولا رو نشان میده اما خود نامش براتون نشان نمیده قبلا که بود اینجا براتون نشان میداد مثلا کوردینات و x کوردینات y کوردینات و z کوردینات یا فرض قبلا که بود اینجا با اساس دیستنس و انگل بود نه اگر ما با شکل قبلی بیارم میام مثلا بگم که پرفر پولار کوردینات و اینا اینجا زایت آف کنم آل سکند اینجا برای من دیستنس و انگل است
اگر ما بیایم باش بگوییم که آی پارامتر تک این براتون اینجا صرف سامپولا رو نشان میده یا لوگویش نشان میده و خودش براتون نشان نمیده یا همون ساینی که داره همون براتون نشان میده دیگر براتون نشان نمیده. دیگه که داریم اینجا ما داریم که گرید اسنپ داریم. مثلا گرید اسنپ چی میکنه؟ مثلا اگر یاف باشه شما میتونید که در هر قسمت کلیک کنید و این خود شکل کسی مثلا به شکل یک گرافیکی است، مثلا که شکل گراف داره یا ورق گراف داره که خطای افقی و عمودی تشکیل شده. اگر شما اینجا با مجرد که بالای گرید اسنپ چی کنید مثلا دار سنگ که با استقامت کرسرتان اینجا یا ارو اینجا یک دات سیاه داره اینجا که حرکت میکنه کتیش بر طرف که میری اینجا یک حرکت سیاه داره اینجا دینی قسمت ها ایج تقاطع خط افقی و عمودی. مثلا داخل کماند لاین شد اینجا با مجرد که اگر در قسمت کلیک کنید راسن اینجا دمو ایج انجامی دیگه براتون اینجا ارتباط میگیره، یعنی به هر اندازه که زوم کنی از اون نقطه تقاطع است. اگر این آف باشه اینجا فرض مثلا اینجا اگر تو بخوای که مثلا خوب با دقت بگیرین مثلا اینجا انتخاب کردی اینا مثلا دی مرکز گرفتی از اینجا بر در مرکز معلوم میشه نه اگر این مثلا زوم کنی در مرکز میشه. یعنی یکی از وظایف اسنپ یا گرید اسنپ همی است که در نقاط مشخص تقاطع خطای افقی عمودی براتون شروع کار کنه. و دیگه که داریم میرسه مثلا اگر یان باشه اون باز اون نقطه رو براتون نشان میده و اگر دیگه که داریم میرسه میگه ما داریم که اسنپ گرید داریم میرسه که اسنپ گرید چی میکنه میرسه که اسنپ گرید براتون نقطه سیاه رو نشان میده اما با استقامتی که کرسرتون حرکت میکنه یام که حرکت میکنه، یعنی در نقاط تقاطع براتون ارتباطش نمیده. مثلا کتی با استقامت کرسر میرسه بره که حرکت میکنه در جایی که تو کلیک کنی اونجا برات انزرت میکنه. اگر شما باز کانستراکشن گرید بگیریم با دو نقاط تقاطع براتون انتخابش میکنه. گرید دیسپلی رنج است اگر بگیریم فرض مثال یک گرید دیسپلی میگیریم میخوای که مثلا این اشکال گرافیکی خطای افقی عمودی براتون نشان داده شما رو بیخی آف میکنه. اما اگر آف هم کنین مثلا اگر شما اینجا بگیرین مثلا کانستراکشن گرید بازم اگر کلیک کنین مثلا دیگه قسمت با مجرد که شما این پاس گرید دیسپلی کنین پاس در نقاط تقاطع براتون نشان میده. دیگه یک از اینجا ارتوگونال گرید است و روتیتد گرید است و ست روتیتد گرید است. اگر شما روتیت گرید بگیرین تحت یک زاویه مشخص میشه براتون خود خطای افقی عمودی براتون تحت یک زاویه میاد. و اگر بخواین که امیر ست کنین تحت یک زاویه مشخص در یک نقطه کلیک میکنی بعدا در دیگه نقطه با اونم استقامت خط براتون اینجا دوران میکنه. و اگر بخواین که پاس به شکل ارتوگونال یا عمودی باشه بالای زی کلیک میکنی به شکل عمودی براتون اینجا نشان میده. و دیگه کسی جیسے اینجا editing plane display کسی جیسے این اینجا بعد دیگه قسمت ما میخوانیم جیسے که مثلا اگر شما در 3D باشه در 3D فرض مثال شاید اینجا اینجا که من در 3D هستم جیسے ساحه کار ما دینی ساحه بلو ایریا است. یعنی مطلب چی است؟ اگر من مثلا دیوال رسم کنم سرفیس دیوال و جسد یا شروع یا ایج پایانی دیوال جسد شروعش از مستوی افق میشه، از مستوی افق. فرض مثال شما یک جای ضرورت دارید که یک دیوال است، یک دیوال دیگر در دیوال شما میخواین که بیرون بکشه. با شما ضرورت باید دارید که editing plane یا مستوی که شما در او کار میکنین یا ویرایش صورت میگیره شما باید او را تغییر بدین. اگر این تغییر ندی مثلا اگر تو بخوای که یک دیوال به استقامت زیر رسم کنی این برات از پایین رسم میشه. به اون خاطر شما میتونین که یا بالای زی کلیک کنین مثلا پیک پلین یا میتونین که نه بالای زی حالا خب فعلا نی هورایزونتال است هورایزونتال برات نشان داده. با مجرد که ورتیکال بگیرین جسد این پلینه که به شکل افقی بود این به چی تبدیل میشه؟ با عمودی. یعنی انال سرفیس کار شما مستوی مقابلتان شد یا مستوی جانبی شما میشه. و اگر پاس بخوای که افقی بگی میتونی که افقی رو بگیری. و اگر بخوای که تحت یک زاویه بگیری تحت یک زاویه هم میشه که مثلا در این قسمت میبرش میگه که editing plane pick plane یا میتونی جسد که از این قسمت که در این قسمت آمدی برش که پیشتر برام گفتم جسد pick plane بالای زی کلیک میکنی یک زاویه مشخص از خودت انتخاب میکنی مثلا تحت یک زاویه.
فرنسا در این قسمت. حالا سعی تحت اون خطی که شما آوردین جسد مستوی کار شما تحت یک زاویه شد. مثلا شما در قسمتی از پروژه ضرورت به این داشته باشین که آبجکتتان تحت یک سطح میلاندار کار شود. شما میتونید که پکتلین بیاین و از این پکتلین جسد بازی را اوت کنید و در غیر از او به شکل دیفالت کسی جسد مستوی افق است. پورا بود میتونید جسد که با دو طریق کنید. یک از این طریق میتونید که جسد که اینجا بالایش کلیک میکنید جسد در اوکی بالایش کلیک میکنید جسد اینجا برش جسد بیل بیشانه برش میگیرید مثلا به سمت محور زایت میگیرید جسد زایت که گرفتید جسد بالا میریشید جسد مثلا با مجرد که محور زایت جسد زرد شد با همین استقامت جسد میره بالا میری شفت میگیرید جسد بالا میکنید در هر سطحی که کار دارید یا الیویشن که کار دارید در اون سطح آمد